سلام، خوش اومدید به یه قسمت دیگه از ویدیوهای بادپارکس. اگه دنبال یه روش مطمئن برای ورود به معامله هستین، این ویدیو قراره دقیقاً همون چیزی باشه که دنبالش بودید. تو این قسمت قراره بریم سراغ یه استراتژی قدرتمند که نه تنها ورودهای امن‌تری به ما میده، بلکه باعث میشن با اطمینان بیشتری معامله کنیم و نتیجه‌هامون هم پایدارتر باشن. قراره با هم جزئیات کامل این استراتژی رو بررسی کنیم و ببینیم چرا میتونه برای تریدرهایی که دنبال ورودهای امن‌تر و عملکرد باثبات‌تر هستن یه تغییر بازی واقعی باشه. علاوه بر اون، الگوهای کندلی که توی این روش استفاده میشن، روانشناسی پشت این نوع ورود و حرکات قیمتی که ممکنه توی بازار ببینیم از سطح پایه تا پیشرفته رو با هم بررسی میکنیم. و البته همه چی به اینجا ختم نمیشه. ما قرار معیارها و قوانین کلیدی رو براتون باز کنیم که با رعایتشون میتونید با همین روش ورود تریدهای با احتمال برد بالا بزنید. پس اگه این موضوع براتون جذابه، لطفا همین الان لایک کنید و اگه تازه با ما آشنا شدید کانال رو سابسکرایب کنید تا قسمت‌های بعدی رو از دست ندید. استفاده از استراتژی ورود بر اساس کندل بریک‌اوت یکی از مطمئن‌ترین روش‌های ورود به معامله است. درسته که شاید نسبت ریسک به ریوارد پایین‌تری داشته باشه، اما در عوض ورودهایی به مراتب امن‌تر به ما میده، مخصوصا توی بازارهای پرنوسان. قبل از اینکه بریم سراغ مراحل اجرا و نکات دقیق این استراتژی، مهمه که بفهمیم چرا این روش جواب میده و چی باعث میشه که نسبت به روش‌های دیگه برتری داشته باشه. برای اینکه بتونیم تعداد معاملات تایید شدهمون رو بر اساس مفاهیم اسمارت مانی افزایش بدیم، یه سری اصول مهم رو رعایت میکنیم. مثلا همیشه منتظر میمونیم تا قیمت یه نواحی کلیدی مثل ساپلای یا دیمند زون رو توی تایم فریم های بالاتر بهش برسه. بعدش میریم روی تایم فریم های پایین‌تر و دنبال نشونه‌ای از تغییر روند یا همون چنج اپ کاراکتر میگردیم. برای مثال صبر میکنیم تا قیمت یک بریک و کلوز واضح بالای ساختار انجام بده و بعدش توی پول بک وارد معامله میشیم. اما همونطور که میدونید خیلی وقتا قیمت اصلا ریتریس عمیق انجام نمیده که بخواد به اون اکستریم اوردر بلاکی که بعد از چنج اپ کاراکتر ایجاد شده برگرده. تو همچین موقعیتایی که قیمت بدون پول بک حرکت میکنه، سوال اینه که چطور میتونیم جلوی از دست دادن موقعیت‌های خوب رو بگیریم. ما دو تا راهکار اصلی داریم که میتونیم ازشون استفاده کنیم تا از معاملات با احتمال موفقیت بالا جا نمونیم. اولین گزینه اینه که بعد از اینکه تغییر روند یا همون چنج اپ کاراکتر رو توی تایم فریم پایین‌تر شناسایی کردیم، بیایم اوردر لیمیت خرید یا فروشمون رو بذاریم در ناحیه ایمبالانس یا همون فیر ولیو گپی که توسط موج تغییر روند به وجود اومده. بعدش فقط منتظر میمونیم تا قیمت برگرده، اوردر ما رو فعال کنه و وارد معامله بشه. ما توی قسمت‌های قبلی این تکنیک ورود رو کامل آموزش دادیم. اما اگه قیمت اصلا ریتریس نکنه چی؟ اگه قیمت مستقیم و با سرعت شروع به حرکت کنه چی؟ اینجاست که باید یه روش ورود دیگه داشته باشیم که بتونه ما رو توی بازار نگه داره و از موقعیت‌ها عقب نیفتیم. برای همین میریم سراغ دومی روش ورود که مخصوص اینجور شرایط، یعنی استفاده از روش ورود کندل بریک‌اوت توی تایم فریم‌های بالاتر. حالا بیایم پایه‌های این استراتژی رو قدم به قدم بررسی کنیم. شناسایی بریک‌اوت. اولین قدم اینه که یه شکست واقعی توی ساختار بازار رو تشخیص بدیم. معمولا این نوع شکست‌ها با یه کندل قدرتی و انفجاری همراه هستن که ساختار کلیدی رو میشکنن. به این کندل میگیم انگولفینگ کندل یا کندل پوششی. این الگو زمانی اتفاق میفته که یک کندل قوی کندل‌های قبلی رو به طور کامل میپوشونه و نشون میده که یه تغییر قدرت و شتاب مهم توی بازار در حال شکل گیریه. کاربرد در تایم فریم های مختلف. درسته که این استراتژی تو همه تایم فریم قابل استفاده است، اما بهترین عملکردش تو تایم فریم های بالاتر مثل 4 ساعته یا روزانه دیده میشه. چرا؟ چون تو تایم فریم های بالاتر سیگنال ها معمولا واضح تر، قابل اعتماد تر و نویز بازار هم کمتر. استراتژی کندل بریک‌اوت مزایای خاص خودش رو داره. یکی از بزرگترین مزایاش اینه که احتمال از دست دادن ورودها کمتر میشه و دیگه نیاز نیست که مدام پای چارت باشید و همه چیز رو لحظه به لحظه رصد کنید. از اون طرف این روش خیلی منظم‌تر و قابل پیش بینی تره، چون دقیقاً میدونید دنبال چی هستید و چه شرایطی باید برقرار باشه تا وارد بازار باشید. اما خب یه سری معایب هم داره. مثلا ممکنه گاهی با فیک اوت هم روبرو بشید و از اونجا که توی این روش معمولا حد ضرر بزرگتری داریم، نسبت ریسک به ریوارد پایین‌تر میاد. حالا بریم سراغ قوانین اصلی برای اجرای ورود در این استراتژی. ورود زمانی انجام میشه که شکست در یک سطح کلیدی اتفاق بیفته. سطح کلیدی که از قبل در تایم فریم بالاتر مثل ناحیه عرضه و تقاضا شناسایی شده.
اما یه نکته خیلی مهم وجود داره. ورودها فقط در تایم فرم‌های مشخص معتبر هستن. یعنی فقط روی 30 دقیقه، 1 ساعته، 2 ساعته و 4 ساعته. پس این تایم فریم ها تنها گزینه‌ای هستن که توی این استراتژی کاربرد دارن. حالا بریم سراغ دستورالعمل‌های اجرایی این استراتژی و ببینیم چطور باید ازش توی بازار استفاده کنیم. فرض کنید ساختار بازار در تایم فریم 1 ساعته نزولیه. می‌بینیم که قیمت یه لیکویدیتی پول قوی درست بالای سقف‌های مساوی ایجاد کرده و درست بالای اون آخرین اوردر بلاک نزولی که هنوز میتیگیت نشده قرار گرفته. اینجا ایده اصلی اینه که منتظر بمونیم تا قیمت به نوایی کلیدی برسه، مثل همون ساپلای دیمندی که هنوز تست نشده. این نوع ورود یه موقعیت نسبتاً امن برای ورود به بازار فراهم میکنه. خب الان این ناحیه عرضه‌ای که هنوز تاچ نشده رو داریم. با توجه به اینکه روند کلی بازار نزولیه، ما به دنبال موقعیت فروش یا همون سل هستیم. حالا فرض کنیم قیمت داره پول بک میزنه به همین ناحیه سپلای زون و وارد ناحیه عرضه تازه وارد شده. الان منتظریم تا قیمت به داخل این ناحیه برسه و شرایط ورود فراهم بشه. الگویی که ما میخوایم نزدیک ناحیه سپلای ببینیم یه چیزی توی این مایه است. اول از همه یک کندل قوی میخوایم که بیاد داخل ناحیه مورد نظر و فشار بیاره. بعدش باید واکنش قیمت رو ببینیم، یعنی مارکت شروع میکنه به واکنش نشون دادن به اون زون و یه جورایی ردش میکنه. این واکنش ممکنه با یک کندل باشه یا حتی چند تا کندل پشت سر هم. مرحله بعدی یک کندل انگولفینگ میخوایم که هم از ناحیه سپلای بزنه بیرون، همون کندل های واکنشی رو ببره. حالا این ساختار لزوما همیشه توی یه سیکل 3 کندلی شکل نمیگیره. ممکنه چند تا کندل بیشتر هم طول بکشه. نکته اصلی اینه ما دنبال آخرین کندلی هستیم که هم کندل های واکنشی رو انگولف کنه و هم از ناحیه سپلای بریک اوت خارج بشه. یعنی چی؟ یعنی قیمت باید هم از لحاظ بادی و هم از لحاظ شادو از اون کندل های واکنشی بزنه پایین‌تر. قبل از اینکه بریم سراغ مثال‌های معاملاتی، چند تا نکته مهم هست که باید بدونیم تا این استراتژی رو درست پیاده کنیم. همونطور که قبلا گفتیم، این استراتژی توی همه تایم فرم‌ها قابل استفاده است. ولی روی تایم فرم‌های بالاتر مثل 1 ساعته، 2 ساعته یا 4 ساعته خیلی بهتر جواب میده. چرا؟ چون توی تایم فرم‌های بالا معمولا فازهای میتیگیشن، ریجکشن و بریک اوت همگی توی همین ساختار سکندلی یا یه ساختار واضح اتفاق می‌افتند. به خاطر همین وقتی این مدل رو روی تایم فریم های بالاتر اجرا میکنیم هم وضوح بیشتری داره و هم عملکردش سریع‌تره. اما اگه بیایم همین رو توی تایم فریم های پایین‌تر اجرا کنیم، معمولا یه سناریوی متفاوت داریم. توی تایم فریم های پایین وقتی قیمت به ناحیه مورد نظر میشه، معمولا وارد فاز تثبیت میشه، یعنی شروع میکنه به رنج زدن و چند تا کندل ریز و پشت سر هم میسازه تا مارکت تصمیم بگیره حرکت بعدیش چیه. تو تایم فریم های پایین ممکنه چندین کندل انگولفینگ پشت سر هم شکل بگیره بدون اینکه یه فاز ریجکشن واضح داشته باشه. حتی گاهی ممکنه قیمت بعد از ساختن این کندل های انگولفینگ یه فشار دیگه هم به سمت ناحیه سپلای وارد کنه و عمیق‌تر نفوذ کنه. واسه همین ترجیح میدیم که روی تایم فریم های بالاتر مثل 1 ساعته، 2 ساعته یا 4 ساعته کار کنیم، چون سیگنال هایی که میگیریم هم واضح‌ترن، هم قابل اعتمادترن و هم تاییدیه بهتری بهمون میدن. همونطور که قبلا هم گفتیم، این الگو همیشه توی یه ساختار ستایی کندل ظاهر نمیشه. نکته اصلی اینه که یک کندل انگولفینگ قوی رو شناسایی کنیم که از ناحیه مورد نظر بزنه بیرون و کندل های واکنشی قبلی رو چه بدنه و چه شادو کامل ببره. یه نکته خیلی مهمی دیگه هم اینه که دنبال این الگو فقط زمانی باشیم که قیمت داره میرسه به یک ناحیه تاچ نشده، نه اینکه همینطوری هر جای روی چارت یا توی سطوحی که قبلا تاچ شده هم بخوایم پیداش کنیم. پایبند بودن به همه قواعد این استراتژی خیلی مهمه. اگر رعایتشون نکنید به راحتی میتونید بخشی از سرمایه‌تون رو از دست بدید. خب حالا بریم سراغ چند تا مثال واقعی ببینیم توی چارت های این استراتژی چجوری عمل میکنه. اینجا یه چارت 1 ساعته از جفت ارز یورو به دلار رو داریم و سناریو اینه که میخوایم یک پوزیشن شورت باز کنیم. مارکت توی یه روند نزولی کاملا مشخصه. یه ساختار با لوئر لو و لوئر هایز داریم که نشونه کاملا واضحی از فشار فروش و تمایل به پایین رفتن. اخیراً قیمت یه حرکت صعودی داشته که اومده لیکویدیتی رو از یه سطحی که اکوال هایز ساخته بودن جمع کرده و حالا داره نزدیک میشه به یه اوردر بلاک تاچ نشده، یه ناحیه‌ای که به خاطر یه اینفیشنسی قوی توی مارکت به وجود اومده. یکی از روش‌های ورود میتونه این باشه که یه سل لیمیت بذاریم روی پایین‌ترین نقطه اون ناحیه مورد نظر و منتظر بمونیم تا قیمت بهش برسه و سفارش فعال بشه.
ولی اگه بخواید یه ورود مطمئن‌تر و با تاییدیه بیشتر داشته باشید، میتونید از استراتژی کندل بریک اوت استفاده کنید. توی این روش منتظر میمونید تا یه الگوی خاص کندلی شکل بگیره که بهمون سیگنال بده قراره روند قبلی تمام بشه یا ادامه پیدا کنه. بعدش وارد معامله میشیم. اولین قدم برای اجرای این استراتژی اینه که صبر کنیم قیمت برسه به ناحیه کلیدی مورد نظر. توی این مثال میبینیم که قیمت داره با چند تا کندل سعودی فشار میاره به ناحیه اکستریمی که توی یک ساعته وجود داره، ولی کم کم این مومنتوم سعودی داره ضعیف میشه که نشون میده فاز میتیگیشن رو به پایانه و داریم وارد فاز ریجکشن میشیم. شروع این فاز وقتی مشخص میشه که بعد از یه سری کندل سعودی پشت سر هم یه کندل نزولی ظاهر میشه. این یعنی ممکنه مارکت سنتیمنت از حالت بولیش به بیریش تغییر کنه، نشونه از یه برگشت یا ادامه روند نزولیه. اینجا ما اولین کندل فروش رو توی اون ناحیه شناسایی کردیم که همون کندل واکنش محسوب میشه. بعد از اون یک کندل انگولفینگ شکل میگیره که هم زیر اون ناحیه مورد نظر رو میشکونه و هم کندل واکنش قبلی و حتی بعضی از کندل های میتیگیشن رو میبره. این حرکت تایید میکنه که داره به ناحیه مورد توجه احترام میذاره. با داشتن این تاییدیه دیگه مجازیم وارد مارکت بشیم و یه شورت پوزیشن باز کنیم. برای اجرای معامله منتظر بسته شدن همون کندل انگولفینگ میمونیم و ورودمون رو دقیقاً روی همون سطوح تنظیم میکنیم. استاپ لاس رو بالای بیشترین قله چند تا کندل اخیر قرار میدیم تا مدیریت ریسک داشته باشیم. برای تیک پروفیت هم چند تا گزینه داریم. یا میتونیم روی آخرین فیر ولیو گپ سعودی تارگت بزنیم یا بریم سمت سرچ ساید لیکویدیتی بعدی که نقطه مهمی از نظر جذب سفارشات فروش. ولی یه نکته رو یادتون باشه، بهتر تیک پروفیت رو خیلی دور نذاریم چون نمیخوایم معامله‌مون مدت زیادی باز بمونن. خب حالا بریم سراغ یه مثال دیگه از یورو دلار روی تایم فریم یک ساعته. توی این سناریو مارکت الان توی یه روند صعودی قرار داره و داره یکی پس از دیگری ساختارهای صعودی رو میشکنن. یه اوردر بلاک تاچ نشده توی منطقه اکستریم داریم که زیرش هم یه داینامیک لیکویدیتی داره شکل میگیره. اونم دقیقاً زیر یه ترین لاین صعودی. این ترکیب میتونه یه فرصت خوب برای ورود به یه معامله لانگ باشه. انتظار داریم که قیمت یه اصلاح بزنه به سمت پایین تا اون اوردر بلاک اکستریم رو تاچ کنه. اگه تاییدیه‌ای که دنبالشیم رو گرفتیم میتونیم با خیال راحت وارد معامله خرید بشیم. حالا بیایم ببینیم پرایس اکشن چجوری جلو میره. همونطور که انتظار داشتیم قیمت یه فشار نزولی زد، لیکویدیتی زیر ترین لاین رو جمع کرد و رسید به ناحیه کلیدی که هنوز تاچ نشده بود. اگه به شکل کندلا تو این ناحیه نگاه کنیم یه ساختار ستایی واضح میبینیم. اول کندل ابتدایی اومده ناحیه کلیدی رو میتیگیت کرده، بعدش قیمت به یه ناحیه واکنش داده و با کندل دوم یه ریجکشن نشون داده. حالا اون تاییدیه‌ای که منتظرش بودیم رو داریم، یه کندل انگولفینگ که اومده بالای اوردر بلاک بسته شده و کندل واکنش رو قبلی رو هم کامل بلعیده. با این تاییدیه آماده‌ایم که وارد مارکت بشیم و یه لانگ پوزیشن باز کنیم. برای این کار یه سفارش خرید روی بسته شدن همون کندل انگولفینگ میذاریم. استاپ لاس رو هم زیر پایین‌ترین نقطه کندل واکنش قرار میدیم. و برای تیک پروفیت هدفمون بای ساید لیکویدیتی هست که بالای اون سوینگ های قرار داره. و همونطور که انتظار داشتیم بعد از شکل‌گیری کندل انگولفینگ قیمت با قدرت به سمت بالا حرکت کرده و در نهایت از اون سوینگ های رد شده و دقیقاً به سطح تیک پروفیت ما رسیده. حالا بریم یه مثال دیگر رو بررسی کنیم. اینجا چارت یورو دلار روی تایم فریم یک ساعت است. الان قیمت توی روند نزولیه و چند تا بیریش بریک اپ استراکچر داریم که داره روند رو به پایین رو تایید میکنه. توی انتهای این حرکت یه آن میتیگیتد اوردر بلاک داریم که ناشی از این افیشنسی قوی توی مارکته. علاوه بر این یه لیکویدیتی پول بزرگ هم بالای این قله‌ها شکل گرفته که هنوز سویپ نشده. همه این فاکتورها باعث میشن اون اکستریم اوردر بلاک ناحیه خیلی مهم برای یک پوزیشن شورت باشه. البته اگه قیمت برگرده بالا و اون ناحیه رو میتیگیت کنه. ببینیم قیمت چجوری حرکت میکنه. فعلا میبینیم که قیمت با یه مومنتوم صعودی قوی به سمت بالا اومده و داره اون اوردر بلاک رو القا میکنه، در حالی که هنوز مسیر صعودی خودش رو حفظ کرده. با اینکه قیمت به اون اوردر بلاک اکستریم رسید و با چند تا کندل اون ناحیه رو تا حدی میتیگیت کرد، ولی هنوز هیچ بریکاوت واضحی با یک کندل انگولفینگ اتفاق نیفتاده. پس صبر میکنیم ببینیم چی میشه. در نهایت یک کندل انگولفینگ شکل گرفت که هم اومد زیر اوردر بلاک رو شکست و هم کندل های واکنشی قبلی رو بلعید. بر این اساس یه سفارش فروش روی بسته شدن همین کندل میزنم و استاپ لاس رو دقیقاً بالای اون قرار میدم. برای تیک پروفیت دو تا تارگت در نظر میگیریم. اولی نزدیکترین سوینگ لو و دومی پایینترین سوینگ لو هست.
حالا ببینیم نتیجه چی میشه. قیمت داره به ریزش ادامه میده و الان رسیدیم به تارگت اولمون و حالا تارگت دوم رو هم زد. خیلی خوبه که هر دوتا تیک پروفیت دقیقا مطابق پیشبینی ما عمل کردن. به نظر میرسه این معامله همونطور که انتظار داشتیم پیش رفت. خب دیگه تا اینجا ویدیو به پایان میرسه. مرسی که تا آخر ویدیو با ما بودید. امیدوارم براتون مفید و آموزنده بوده باشه و لایک و سابسکرایب فراموش نشه. به امید دیدار و پرسود باشید.